مسئله 223 توی این مسئله میگه که یک میخی توی دیوار هست و به این میخ با دو تا دونه کابل که یکیش نیروی پی هست یکیش نیروی 400 پوند بهش وارد میشه. میخوایم این میخ رو از دیوار در بیاریم. منتهاش یه وزنه یه جسمی این جلوی این میخ قرار داره که نمیتونیم مستقیم دسترسی به این میخ داشته باشیم و میخ رو بگیریم بکشیم بیرون. این وزنه یا این مانع باعث میشه که این ابعاد اندازه ها برای دسترسی به میخ وجود داشته باشه. میگه که اگر فرض رو بر این بذاریم که یک نیروی 400 پوندی این طرف هست و نیروی پی این طرف رو نداریم، مقدار این پی رو طوری تعیین کنید که برآیند این دوتا نیروها عملاً به صورت افقی باشه تا بتونه کامل میخ رو از دیوار در بیاره و ضمناً مقدار این نیروی برآیند رو هم پیدا کنید. خب برای اینکه برآیند این دوتا نیروها در جهت افق باشه، قاعدتاً بایستی مؤلفه های عمودی این دوتا همدیگه رو خنثی کنن. یعنی من اگر نیروی پی رو تجزیهش بکنم به مؤلفه افقی و مؤلفه عمودیش، این زاویه رو هم تتا در نظر بگیریم، نیروی 400 پوند رو هم تجزیهش کنم به مؤلفه هاش، این افقی اینم عمودی، این زاویه رو هم آلفا در نظر بگیریم، قاعدتاً مؤلفه های عمودی این دوتا بایستی همدیگه رو خنثی کنن تا برآیندشون فقط در جهت x باشه. خب برای اینکه این برآیندها رو این مؤلفه ها رو حساب کنیم و با هم مساوی قرار بدیم، اول بریم زوایا رو پیدا بکنیم. یه زاویه تتا داریم که زاویه تتا رو اگر توی این مثلث بهش توجه بکنید، تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل به مجاور، یعنی 4/8. پس من اینجا بنویسم تانژانت تتا برابر با نسبت 4/8 و میشه از این رابطه مقدار تتا رو با تانژانت معکوس محاسبه کرد. تانژانت معکوس نیم رو بایستی در از حساب کنیم، میشود 26/6. برای محاسبه آلفا هم مثلثی رو که اینجا هست بهش توجه بکنید. ضلع مقابل 6 اینچ هست، ضلع مجاورش همون 8 اینچ. پس میتونم بنویسم که تانژانت آلفا برابر با نسبت ضلع مقابل که 6 هست به مجاور که 8 و آلفا رو هم حسابش میتونیم بکنیم. پس 6 تقسیم بر 8 میشه 75 صدم. تانژانت معکوسش میشه 36/8. خب الان مؤلفه عمودی این 400 پوند میشه 400 سینوس آلفا و مؤلفه افقیش میشه 400 کوسینوس آلفا. برای مؤلفه افقی پی هم میشود پی کوسینوس تتا و مؤلفه عمودیش میشه پی سینوس تتا. خب حالا قراره که مؤلفه های عمودی هم دیگه رو خنثی کنن. خب مؤلفه های عمودی پس میشود پی سینوس تتا بایستی با 400 سینوس آلفا مساوی هم قرار داده بشه. پس پی سینوس تتا رو داریم 26 و سینوس 26/6 بایستی با 400 ضرب در سینوس آلفا سینوس 36/8 با هم دیگه برابر باشه. خب از این رابطه میتونیم مقدار پی رو محاسبه کنیم. میشود سینوس 36/8 ضرب در 400 تقسیم بر سینوس 26/6 میشه 535/1 پوند. خب این یعنی حالا اگر پی این مقدار باشه، مؤلفه های عمودی هم دیگه خنثی میکنن و برآیندشون کامل در جهت افق قرار میگیره. برای اینکه برآیندشون رو حساب بکنیم، دو تا مؤلفه های افقی رو با هم جمع میکنیم. پی رو مقدارش رو به دست آوردیم 535/1 ضرب در کوسینوس تتا ضرب در کوسینوس 26/6 به اضافه 400 ضرب در کوسینوس آلفا. کوسینوس آلفا هم هست 36/8. خب این مقدار رو حساب کنیم. 535/1 ضرب در کوسینوس 26/6 به اضافه 400 ضرب در کوسینوس 36/8 مقدارش میشه 798/8 پوند. برآیند نیروها میشه 798/8 پوند
و مقدار نیروی پی هم 535.1 پوند خواهد بود.